کره زمین. این ترکیب واژه اونقدر براتون آشنا و قابل قبوله که در ذهنتون تصویر سیاره آبی رنگ زمین رو در منظومه شمسی متصور میشه، تنها خانه بشر در کهکشان‌های لامتناهی. اما اگه بگم توی همین آمریکا و اروپا یه انجمن به ظاهر علمی با کلی تشکیلات وجود داره که معتقدن زمین نه تنها گرد نیست بلکه کاملا مسطحه و به دور خورشید که نمیچرخه، هیچ، خورشید دور اون میگرده، شاید باور نکنیم. اما چنین انجمنی با اسم رسمی فلت ارث سوسایتی یا جامعه زمین تخت از سال 1838 در انگلیس پایگذاری شد و حالا در آمریکا با اتکا به قانون آزادی بیان تبلیغات میکنه و طرفدار هم داره. تازه بر علیه ناسا و دولت آمریکا به عنوان اینکه اونا دارن درباره کائنات و کهکشان به بشریت دروغ میگن شکایت هم ثبت کردن. مضحکه اما واقعی. حالا یه دقیقه تصور کنین اعضای این انجمن یه شب دولت و کنگره آمریکا رو توی یه انتخابات در اختیار بگیرن. خب من فکر میکنم اولین کاری که میکنن اینه که ناسا رو تعطیل میکنن و بنیانهای علمی و دانشگاهی آمریکا رو زیر سوال میبرن. و البته از این رو به اون رو. این یعنی یه باور غلط یا به عبارت امروزی تر یه دیس اینفورمیشن بشه پایه یه نظام قانونی اداری یه کشور. با اینکه تسلط باورمندان به مسطح بودن زمین به کنگره و دولت آمریکا تقریبا نشدنیه، اما سالهاست کسانی که به خرافه های مذهبی باور دارن در بسیاری از کشورهای جهان قدرت سیاسی رو در اختیار خودشون گرفتن، از جمله همین حالا در ایران خودمون. فکر نمی کنم نیازی به توضیح باشه که برخی از مقامات حکومتی از جمله رهبر جمهوری اسلامی به صراحت از وجود جن در مناسبات نظامی و سیاسی علیه حکومت خودش یاد کرده و حتی برخی از نزدیکان او در تلویزیون دولتی ایران از اینکه مثلا اسرائیل اجنه رو به استخدام خودش در آورده و از اونها به عنوان ارتش استفاده میکنه صحبت کردن. خب دقت کنید، این حرفا هر چقدر بی‌منطق و خنده‌دار به نظر من و شما بیاد، اما وقتی دید و نگاه حکمرانان یک رژیم سیاسی رو به نمایش بگذاره برای مردم اون کشور فاجعه باره. برای پاسخ به همین سوالات که از آرش عزیزی مدرس ارشد تاریخ دعوت کردیم و تا از کارولینای جنوبی به ما بپیونده و در این بخش از برنامه همراه ما باشه. آرش خیلی خوش اومدی به برنامه این هفتمون. مرز بین آزادی بیان و ترویج دیس اینفورمیشن چیه؟ چطور باید مشخص بشه و چطور و چه راهکارهایی واقعا واسه پاسداشت از این مرز وجود داره؟ ببینین، مرزی لزوما وجود نداره، به این علت که شما باید آدم حق داشته باشه که اطلاعات غلط رو هم، حق آزادی بیان بخشش این است که اطلاعات غلط رو هم پخش بکنه و این که اصلا چه مرجعی میتونه تصمیم بگیره چه چیزی غلطه و چه چیزی درسته، حتی در مورد چیزی که خیلی مضحک باشه. ولی قضیه انضمامی هست که مثلا شما در چه قامتی چه کاری رو انجام میدید. بذارید مثالی بزنم. مثلا در آمریکا خب بسیاری بخش‌های گسترده‌ای از طبقه سیاسی این کشور که خب خیلی مذهبی هستن و به باورهای مسیحی اعتقاد دارن، مخالف تدریس زیستشناسی علمی در مدارس هستن و اینها معتقدن که مثلا عمر کره زمین باید 6000 سال باشه، همونجوری که انجیل گفته، و اینها طرفدار اون چیزی هستن که بهش میشه گفت خرق‌گرایی، یعنی در واقع طرفدار این هستن که داستان پیدایش زمین و تحول انسان نه بر اساس آموزه‌های علمی که بر اساس اون دیدگاه مذهبی دارن که وجود داره درس داده بشه. اما دیوان عالی آمریکا این رأی رو داد که بله، اینها آزادن که هر جا بخواین حرف رو بزنن، اما در مدارس این رو به عنوان علم نمیتونن درس بدن و این اقدام مهمی بود. بنابراین نهادهای آموزشی و نهادهای علمی یک کشور میتونن تصمیم بگیرن در مورد که چه چیزی به عنوان نظر جدی پیش برده میشه، و در ضمن نهادهای مثل همین رسانه‌ها، نهادهای مختلفی که هستن، میتونن اون جایگاهی رو بین مردم پیدا بکنن که مردم درست رو از غلط مثلا در زمینه‌های علمی تشخیص بدن. اما ببین، آزادی بیان به این معنی هستش که دولت کسی رو نتونه به دلیل حرفهایی که میزنه زندانی بکنه، تحت تعقیب قرار بده، و محدودیت های آزادی بیان همیشه داره، هم در قانون بین الملل و هم در عمل، اما این محدودیت ها ربطی به غلط و درست بودن حرف نداره. مثلا خب یک مثال معروفی که هست این هستش که میگن شما نمیتونید تو سالن سینما داد بزنید آتیش آتیش و بعد بگید آزادی بیان داشتن، به معنی که خب شما جون آدم ها رو به خطر انداختید چون ازدحام ایجاد میشه و اینها. و چیزهای دیگه هم هست. بنده مثلا به عنوان استاد دانشگاه یه حرفایی که در دانشگاه میتونم بزنم آزادی دانشگاهی دارم، اما خب یک محدوده ای داره دیگه، و یعنی به هر حال متا این محدوده محدوده هایی نیست که مثلا مثل جمهوری اسلامی اینها وجود داره. من هر نظری داشته باشم میتونم بگم، اما خب اگر مثلا به عنوان استاد تاریخ من در دانشگاه برم و مثلا بگم که
مثلا چه میدونم جنگ جهانی دوم هرگز صورت نگرفته بود، طبعا اخراج میشم، نه بدن که آزادی بیان نشم، بنابراین که خب حرف غیر علمی زدم دانشگاه به مونیکا. آره، از این سمت، از این سمت ماجرا به قضیه نگاه کردی، حالا بذار از سمت حکومتی به قضیه نگاه کنیم. یه حکومتی مثل حکومت ایران یه اتهامی داره دال بر تشویش اذهان عمومی، درست به همین مستاخ که شما یه اطلاعاتی رو منتشر میکنی که حکومت مدعی اون اتهام، اون در واقع اطلاعات غلطه و دروغه و این باعث تشویش اذهان عمومی مردم میشه. حالا میخوام اینم راه دقیق تشخیص این مرز باریک تو جوامعی که دیکتاتوری ها سر کارن و از یه سری آرمان های دفاع میکنن و بر اساس اونها حکمرانی میکنن چی میتونه باشه؟ ببینید، اینها این دیکتاتوری های مثل حکومت ایران همیشه از این بهانه استفاده میکنن تا آزادی بیان رو سرکوب بکنن. در قانون بین الملل البته مواردی وجود داره که واقعا تشویش عموم بتونه واسه محدودیت آزادی بیان بشه، اما باید بسیار محدود باشه. مثلا فرض کنید شما، من به شما مثال بزنم، مثلا سر ویروس کرونا شده شما اطلاعات خیلی دروغی رو پخش بکنید که واقعا بتونه منجر به مرگ آدم‌ها بشه، ولی در ایران که به هر چیزی که دوست ندارن میگن تشویش از همون. ولی من میخوام نگاه کنم، شما به مدل آمریکا به عنوان نمونه مثبت اشاره کنم، چون کشور میشه که واقعا مهد آزادی بیان به دلیل متمم اول قانون اساسی و حتی بسیار فرق داره مثلا کشورهای اروپایی. من به این نمونه به رشته کار خودم که تاریخ هست اشاره بکنم، مثلا انکار هولوکاست. خب این انکار هولوکاست که الان هم خامنه ای انجام میده هم حکومت جمهوری اسلامی انجام میده در خیلی کشورهای اروپایی غیر قانونیه، در آمریکا غیر قانونی نیست لزوما. خب این در شنی بودن و در واقع پر نفرت بودن و منفی بودن انکار هولوکاست هیچ شکی نیست. و اتفاقا من دقیقاً، شما جالبه که به انجمن زمین تخت اشاره کردید، من دقیقاً اونو باز همون زاویه بهش نگاه می‌کنم. یعنی انکار هولوکاست هم یک یهود ستیزی هست و نفرت علیه یهودیان هست، ولی در این حال در ضمن یک در واقع توهین به علم تاریخ هست که خب شباب با شواهد بسیار هولوکاست رو نشون داده. اما در آمریکا این رو نیومدن ممنوع بکنن و شما کسانی هستن تو این کشور که کتاب چاپ می‌کنن، می‌تونید از آمازون کتابشون رو بخرید که این کار می‌کنن، حتی حرفای خود خامنه‌ای و اینها. اما این تا به حال تو یک نبردی هستش که تا به حال این باعث نشده که اون نظام حقیقتی در واقع فرو بپاشه در آمریکا، به این خاطر که انقدر نهادهای مختلفی هم وجود دارن که از علم دفاع بکنن، از حرف درست دفاع بکنن و در واقع به جای اینکه یه چیزی رو سرکوب بکنن. ولی اتفاقا شما وقتی که سرکوب بکنید، ما یک مسئله که در ایران داریم اینه دیگه، چون آزادی بیان سرکوب شده، انواع خرافه های مختلف هم رواج پیدا میکنن و حکومت هم از این موقع اینا رو سرکوب میکنه، ولی اونها میتونن به خودشون چهره این رو بگیرن که مظلوم هستن و تحت سرکوب هستن. یک عبارتی که معروف هست که میگن که در واقع نور خورشید در واقع عفونت زدایی میکنه و منظورش این هستش که وقتی شما شب شفاف باشه، باز باشه، هر کی بخواد بیاد حرفشو بزنه، خب میگن کسی هم که اون کار میکنه عذر میخوام دیوانه ای هست و یک به اصطلاح چیز حداقلی داره. ولی مهمتر از اون اینه که یک نکته بگم، مهمتر از اون اینه که باور لیبرالی که در نظام آمریکا نقش مهمی داره اینه که حکومت اصولا نباید تعیین کننده حقیقت باشه و مردم فقط بگه که درسته در بعضی موارد مشخص بله، مثلا حکومت میگه آقا فلان کنسرو توش باکتری داره یا نداره و تعیین که به صورت کارشناسی، اما به طور عمومی نمیتونه تصمیم بگیره برای آدم که کدوم مذهب خوبه، کدوم مذهب بده، کدوم نگاه عمومی تاریخ خوبه، کدوم نگاه بده، و این رو به دیده عمومی میذاره. بی‌نهایتاً ممنونم آرش عزیزی، مدرس ارشد تاریخ، که در این بخش از برنامه با من همراه بود.